بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با بحث ارث و میراث در دین مبین اسلام و به عنوان یک حقی از حقوق قشر زنان، این مبحث مهم به اتفاق یکدیگر ادامه می دهیم. در جلسه گذشته یک بحث جدیدی در این جانب در مورد قضیه ارث و میراث به اتفاق یکدیگر شروع کردیم و اون اینکه حال که متوجه شدیم قضیه ارث و میراث در دین اسلام یک قضیه حتمی است و الله ذوالجلال اون را در قرآن کریم تقسیم و توزیع نمودند و این قضیه در قرآن کریم و در سنت نبوی روشن شده است. این قضیه روشنی است و حتمی است و قابل در واقع جدال نیست. اما عرض شد بر این که ببینیم که این قضیه ارث و میراث چه جایگاهی در دین مبین اسلام دارد. در نشست گذشته اولین موردی که در این باب عنوان شد این است که تحقیق عدالت بین مردم، توزیع و تقسیم ارث و میراث به این شیوهی که در قرآن کریم بیان شده. عرض شد برای اینکه این یک نوع تحقیق عدالتی است در بین مردم تا در نهایت همه به این قسمت و به این توزیع راضی باشند و در نهایت از هر نوع کدورت و دشمنی و درگیری و نارضایتی دوری جویند. و برای در واقع محقق نمودن این هدف مهم، تحقیق عدالت در بین مردم، اینجاست که الله ذوالجلال خودش متولی قسمت و توزیع کردن ارث و میراث شدند. برای اینکه در بین اهل و در بین خویشاوندان و در بین نزدیکان و در بین میراث بران هیچ نوع نزاعی و شقاقی ایجاد نشود و برای تحقیق عدالت در این مورد خود الله ذوالجلال تقسیم ارث و میراث به عهده گرفتند و روشن کردند حق هر کدام از این افراد و این در واقع خویشاوندان. قضیه از اونجا در واقع نشأت میگیرد، برای اینکه قضیه مهمی است که آفریدگار عالم این مورد برخلاف دیگر موارد توزیع و تقسیم و در واقع قسمت نمودن اون به عهده بندگان قرار ندادند. این توزیع به عهده بندگان واگذار نکردند، بلکه خود الله ذوالجلال فرمایشاتی در قرآن کریم در اوایل سوره نساء چنین فرمایدند که للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون مما قل منه و کثر نصیبا مفروضا. توجه فرمایید، خود الله واحد عز وجل در این آیات چنین فرمایش میدهند که ارث و میراث هر کدام از این بندگان روشن شده است. بعد میفرماید و اذا حضر القسمة اولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. بعد به اینجا میرسد که الله ذوالجلال شما را توصیه میکند یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فان کن نساء فوق اثنتین فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، تا آخر آیات کریمه قرآن کریم. توجه فرمایید، در این آیات از آیه 7 تا
بعد از اون در چندین آیه الله ذوالجلال بحث ارث و میراث مطرح فرمودن و بهره هر کدام از اشخاص، از پدر و از مادر و از فرزند پسر و دختر و از در صورتی که دختر یکی باشد، دو تا باشد و الی آخره، کلا این قضیه در قرآن کریم مطرح شده است. صرفاً به خاطر این است که این بحث مهمی است و به خانواده مطرح می شود و دیدگاه اسلام این است که دیگران در کنار یکدیگر جمع کند. دیدگاه اسلام این است که نه تنها فقط خویشاوندان بایستی با یکدیگر مهربان باشند و در کنار هم باشند و از نزاع و شقاق دوری جویند، بلکه یک بحث عامی هم مطرح می کند و اون بحث صله رحم. صله رحم به طور خاص داریم و به طور عام. صله رحم به طور خاص یعنی همون محیط خویشاوندی، نزدیکان. اما اگر خوب بیاییم و دقت کنیم، صله رحم به مفهوم عامش این است که تمام موحدین، تمام اهل قبله، تمام مؤمنان به نوعی با یکدیگر در ارتباط هستند، به نوعی بایستی نسبت به یکدیگر ناصح باشند، نصیحتگو باشند، مهربان باشند. لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. این حدیث صحیح و پرباری است. پیامبر علیه السلام میفرمایند که ایمان یکی از شما کامل نیست تا اینکه همان گونه که خیر و برکت و رزق و روزی و خوشبختی و رستگاری و خوشبختی دنیا و آخرت برای خودش میخواهد، برای دیگران هم بخواهد. توجه فرمایید. انما المؤمنون اخوه. مؤمنان برادران یک دیگرند. این به طور عام. اون مؤمنی که در قاره آسیا زندگی میکنه با اون مؤمنی که در آمریکا زندگی میکنه، با قاره آفریقا و الی آخره، تمام این دنیا با این پهناوریش، هر جا که در اونجا مؤمنی زندگی میکند برادر من و شماست. اینجاست که الله ذوالجلال میفرمایند انما المؤمنون اخوه. و چرا دین مبین اسلام در واقع به این امر مهم توصیه و سفارش میکند؟ تا اینکه مسلمانان، مؤمنان، موحدان قلباً با یک دیگر باشند. هر چقدر که این مسافت ها زیاد باشد و اگر نتوانند همدیگر را یاری و نصرت دهند و اگر نتوانند در واقع در کنار یک دیگر باشند، اما یک امر مهمی میتواند اونها را در کنار یک دیگر جمع کند و اون قلباً برای برادر مؤمن دعا کردن است. و مهمترین سلاحی که الله ذوالجلال در دست یک فرد مؤمن قرار داده است سلاح دعا. این اسلحه دعا اسلحه بسیار مهمی است. در هیچ کدام از کارگاه های این دنیا، در هیچ کدام از کارخانجات دنیا ساخته نمی شود. فعالترین و سریعترین اسلحه دعا می باشد. راز و نیاز با الله ذوالجلال می باشد. از این بابت الله ذوالجلال بحث ارث و میراث به طور مساوی و به طور کافی وافی با اون حکمتی که الله ذوالجلال دارند بین بندگان خودش در بین خویشاوندان توزیع و تقسیم نموده، تا اینکه
شاهد هیچ گونه کدورتی و خشونتی و نارضایتی نباشیم. دین مبین اسلام دنبال این است که بین افراد مهربانی ایجاد کند، اخوت و اینکه مؤمنان خیرخواه یکدیگر باشند و همان طوری که عرض شد این قضیه صله رحم و یا مهربانی و اخوت و خیرخواهی دیگر نه تنها فقط در محیط یک فرد با خانوادهش مختصر می شود، بلکه یک فرد در ارتباطش با عموم مؤمنان در تمام دنیا با این پهناوری. اما یک امر مهمی در دین مبین اسلام هم عنوان شده است و اون درجه قرابت، صله قرابت. اینجاست که هر کدام از ما، من و شما به عنوان دو فرد مؤمن، این است که حقوق بایستی بشناسیم. بعد از حق الله ذوالجلال و حق پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام در جانب حقوق بین بندگان برترین و والاترین و مهمترین حق بر یک فرد حق پدر و مادر می باشد. توجه فرمایید، حق پدر و مادر می باشد و فراتر از این بحثمان بحث حقوق زن در اسلام می باشد. اما اگر بیاییم و به فرمایشات گرانبهای پیامبر علیه السلام نگاه بیاندازی متوجه می شویم که در جانب حق پدر و مادر رسول الله علیه السلام حق مادر در مرحله بالاتری عنوان فرمودند. در جانب حقوق در فرمایش نبوی بعد از ذکر حق پدر بعدش میفرمایند که ثم امک 3 بار مطرح میفرمایند و این یک امر مهمی برای ما میرسه، برای اینکه دین مبین اسلام از حقوق زنان غافل نشده است، بلکه به مراتب به اون اهمیت خاصی داده است. در باب توازن بین حق پدر و مادر اینجاست که میبینیم که رسول الله علیه السلام برای پدر یک حقی عنوان میفرمایند و اینجاست که به فرزندان توصیه میکند که حق پدر حق مهمی است، در این شک و شبهه‌ای نیست، اما این توصیهش به این فرزندان این است که بدانید که حق مادر مضاعف می باشد. چرا که این مادر در واقع رنجهای زیادی متحمل شده. این مادر همین فرزند از همان ابتدای نطفه تا مبدل شدنش به یک تکه گوشتی، به یک پارچه خونی، سپس به یک تکه گوشتی، سپس به مبدل شدن به یک جنینی، تا اینکه مدت 9 ماه تمام کمتر بیشتر این مادر اون را در شکم خودش حمل می کند. درد و رنجهای زیادی متحمل می شود. پس از اون حق دیگری که عنوان می شود اون درد و رنج زایمانی که این مادر متحمل می شود و باز هم قضیه تموم نمی شود. پس از این باز هم همین مادر در واقع از همان ابتدای متولد شدن این نوزاد شبانه روز برای آسایش و آرامش جنین خودش، فرزند خودش بیداری میکشد، بیتابی میکند، گشنه میشود تا اینکه فرزندش سیراب شود. گرسنگی
میکشد تا اینکه فرزندش در واقع در آسایش باشد، به او شیر میدهد تا اینکه در واقع او را تربیت کند و چنانکه این جنین گریه کند این مادر خوابی ندارد. پس اگر خوب دقت کنیم دین مبین اسلام همین قضیه در نظر گرفته و اینجاست که سرور بشریت علیه السلام این مسئله مهم عنوان می‌فرمایند که حق مادر حق بسیار عظیمی است. پس دشمنان اسلام بدانند که هر چقدر که بخواهند شبه پراکنی کنند، هر چقدر که بخواهند دین مبین اسلام تشبیه نمایند، اما قادر نیستند، عاجز و ناتوانند. چرا که دین مبین اسلام قولا و عملا چیزی دیگری ثابت می کند. دین مبین اسلام چیزی دیگری عنوان می کند و اون حقوق کافی قشر زنان مطرح می کند. پس توجه فرمایید اینجاست که دین مبین اسلام درجات قرابت در نظر می گیرد و این در واقع حق است. به همان گونه که در جانب حقوق در رأس حقوق حق پدر و مادر می باشد، در جانب قضیه ارث و میراث هم دین مبین اسلام حکمتش بر این است که بنا به درجه صله قرابت این ارث و میراث تقسیم و توزیع شده. هر چقدر که یک فرد به اون شخص مرده نزدیکتر باشد، صله قرابتش بیشتر باشد، ارثش هم بیشتر می باشد و از دایره میراث بران می باشد. پس توجه بفرمایید که اولا اینکه تحقق عدالت در بین خویشاوندان امر مهمی است و ضمناً همین عدالت بایستید که در کل جامعه تحقیق یابد. مورد دوم این است که در واقع از اهداف دین مبین اسلام، از پیامدهای مهم دین مبین اسلام این است که بین بندگان به طور خاص و به طور عام اخوت ایجاد کند. چرا که می‌فرمایند انما المؤمنون اخوه و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.